سلام، من سمرم. خوش اومدیم به سمر سیکرت تاچ. امروز میخوایم با هم دیگه یه مرغ خیلی خوشمزه با عسل و لیمو و سویا سس درست کنیم. مواد لازمش رو اینجا دارین میبینین و ترجمه فارسیش هم براتون تو دسکریپشن گذاشتم. مثل همیشه اول فر رو گرم کنین رو دمای 200 درجه. 4 تا سینه مرغ داریم که اینجا من با چاقو دارم به صورت مورب روش یه ذره خط میندازم. از هر دو طرف. اون طرف سینه مرغ رو میخوام خط بندازم، پس حواستون به ضخامتش باشه که یه موقع سینه مرغ رو دارین خط میندازین تیکه نشه از دو طرف. این شکلی میشه، لوزی میشه. الان برای اینکه مزه دارش بکنیم من بهش نمک و فلفل میزنم. فقط حواستون باشه توی این رسیپی سویا سس داریم. اگه سویا سستون شوره یا باید کمتر نمک بزنی یا اینکه کلا نمک رو حذف بکنی. من فلفلم دارم روش میریزم، یه کوچولو ماساژش میدم و بعد میذارمش کنار تا زمانی که میخوایم مواد مرینیدمون رو درست بکنیم اینا مزه دار میشن. حالا برای درست کردن موادی که رو مرغ میخوایم بزنیم، عسل و سویا سس و لیمو، یه مقدار زست لیمو یا همون پوست لیمو رو میریزیم، با چنگال یا ویسکر یکم مخلوطش بکنین، اینم بذارینش کنار. حالا سینی فرتون رو حسابی فویل پیچ بکنین که یه موقع اون عسلا نسوزه، سینی فرتون خراب شه. یه رکم بذارین روش، 4 تا سینه مرغم بذارین روی این رکه. از اون موادی که درست کردیم با براش بمالین روی مرغتون. روی هر 4 تا تیکه بمالین حسابی زیاد. بعد این سینی رو بذارین تو فری که از قبل رو 200 درجه گرمش کردیم. باید یه 10 تا 15 دقیقه بمونه تا یه مقدار رنگ بگیره، یعنی یه طرف مرغا میپزه. بعد از فر خارجش میکنین. ببینین چون یه طرفش پخته کامل و راحت از روی رک جدا میشه. برش گردونین، دوباره از بقیه موادتون با براش بزنین روی مرغ. این طرفش هنوز یکم خامه دیگه، دوباره بذارینش تو فر. الان دیگه میره برای پخت نهاییتون، یعنی اونقدی توی فر بمونه که طلایی رنگ بشه. میتونین شعله بالایی یا گریل بالای فرتون هم روشن کنین تا نتیجه بهتری واسه طلایی شدنش بگیرین. ببینین این شکلی میشه، راحت هم از روی رک جدا میشه. برای همین میتونین با این روش یه سینه مرغ خیلی خیلی خوشمزه و خوشگل درست کنین. با اینکه توی فر درست کردیم انگار روی باربیکیو گریلش کردین. اگه ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایک کنین، چنل رو سابسکرایب کنین. آدرس اینستاگرام اون بالا بود. مرسی که ویدیو رو تماشا کردین. امیدوارم درست کنین و لذت ببرین. نوش جونتون. خداحافظ تا ویدیوهای بعدی.